خوش آمد میگم خدمت تمام مهمانانی که و بچه هایی که اومدن توی این گفتگو حضور دارن، اونایی که میگم حالا خوش آمد، ما میدونم خیلی از استادان، خیلی از دوستان، خیلی از عزیزان حضور دارن و مخاطبان همیشگی برنامه گفتگو جمعه ها که همیشه انتظار میکشن که این گفتگو شروع بشه و ما در خدمتی که عزیزان خوب باشیم. امروز هم در خدمت هادی کیکاووسی نازنین هستیم، از نویسندگان خوب کشورمون و البته میگم در حوزه های بسیار زیادی فعالیت کرده. من حالا اون موقعی که لایو بس اون لایوی که بسته شد یه چندشو نام بردم و دوست دارم خودش صحبت کنه، خودش بگه چه کارایی کرده. آدمی بوده که اهل تجربه کردن بوده، کار نویسندگی رو خب سالهاست انجام میده، چه در زمینه داستان کوتاه، چه در زمینه رمان، توی جشنواره های زیادی، مسابقات زیادی مقام کسب کرده، کار روزنامه نگاری رو به صورت حرفه‌ای و جدی انجام داده و علاوه بر تمام اینها خب من میدونم مثلا خیلی تجربه هایی داشتی، کارهایی کردی، فعالیت های اجتماعی سیاسی کردی که تاوانش الان خب سالها زندگی در غربته. در خدمت هستیم حاجی جان. مخاطبای خوب صفحه که تو رو حتما بسیار عالی میشناسن، اما مخاطبایی که از صفحه توانا به ما پیوستن دوست دارم خودت یکم معرفی کنی براشون. مهدی جان میدونم اون چیزی که گفتی حتما کفایت میکنه، ولی اگر بخوام یه بار دیگه بگم، من در واقع یک زمانی به خودم میگفتم قصه نویس، ولی چند سالی هست میگم عریضه نویس، چون در واقع فکر میکنم که کاری که من الان انجام میدم در واقع یک نوع همون چیزی هست که مردم میخوان، همون رنج ها و همون اتفاقاتی که افتاده رو. یادت یه کسایی بودن جلو دادگاه میشستن، اینا در واقع حالا شکوایی ها، گلایه ها، درد سرا رو از مردم میگرفتن و تایپ میکردن. من الان همونم، یعنی مدت هاست از روی پیجم هم برداشتم داستان نویس، عریضه نویس و تو کار روزنامه هم همین بوده، همیشه سعی کردم جای درستی باستم، حالا چه تو ایران چه خارج از کشور، و اون چیزی رو که در واقع اتفاقایی، رویدادها، وقایع، این چیزایی رو که دیدم از سر گذروندم، اینا رو به یه شکل جذابی برای در واقع مردم روایت کنم. روایتگری در واقع دوست داشتم، همیشه نقال باشم خیلی دوست داشتم و از همون بچگی هم حالا نه به این شکل ولی تحت تاثیر به هر حال اون فضا و اون اتفاقا و اینا، چون مدام در پیله خودم بودم سعی میکردم که با خودم صحبت کنم و این در واقع نهایتاً رسید به قصه. ما یه زمانی از روی بیلبورد کنگره شعر و قصه جوان که حتما یادت در بندر عباس برگزار میشد، عبارت قصه رو پایین کشیدیم، یعنی رفتیم اعتراض کردیم گفتیم قصه یعنی چی، چه اشتباهی مهدی، چه اشتباهی، به جاش داستان رو گذاشتیم، قصه درست تره. الان من میفهمم اون اشتباه بوده و من همیشه گفتم من قصه گو هستم، اون چیزی که ما الان نیاز بهش داریم قصه گویی هست و چون تا نام داستان میاد دیگه هزاران چیز رو با خودش میاره دیگه، یعنی هم نقد هایی که خودت میدونی چه دوستانه چه مقرزانه به هر حال، ولی وقتی قصه میگی میگن ولش کنی این حکایت مینویسه. تو همین حالا همین اول بسم الله من نمیخوام وارد رمانی که نوشتم بشم، ولی همون هم گفتن که خب این چرا این حالا این من بعدن راجع به این صحبت میکنم، فعلا در همین حد که قصه و روزنامه و کارهای عکاسی کردم، تئاتر کار کردم، مستند ساختم، فقط و فقط همش همین بوده، یعنی این بوده که اون چیزی رو که حالا شاهدش بودم یا یه جایی هست میدی تو انگار من که مستندساز نبودم، که من اونجا دیدم که این رو کسی نساخته مثلا راجع به این فرد، این شخص، این اتفاق،
بعد وارد شدم و رفتم این کارو کردم با امکانات محدود. با خودت میدونی دیگه فیلم سازی واقعا خیلی یه توان مالی میخواد که من واقعا با جیب خالی. و انجمن ادبی در شهر تورینو ایتالیا رو انداختم به نام راویون، چون بندر ما این کارا رو میکردیم دیگه، مثلا نویسنده میوردیم و این چیزا. و من در تورینو این کار کردم، نویسنده از ایران اومد، از خارج از ایران اومدن و جلسات خوبی بود، فکر میکنم که تأثیرش هم گذاشت تو اون برهه پیش از خوبا. آره حالا ما برگردیم یه مدت عقب، اون سالهایی که در ایران بودی فعالیت میکردی و خب میگم داستانات خیلی موفق بود، خیلی گل کرده بود توی ایران، همه تقریبا بچه داستان نویس ایران اون دوره اون زمانات رو میشناختن. اصلا یه سنتی هست که بچه های بندر، بچه جنوب ایران در زمین داستان نویسی، خب چهرهای قدیمی که خب خیلی داریم، چهرهای از ابتدای داستان نویسی مدرن تو ایران و قصه نویسی مدرن تا امروز که هنوز هم هستن، حالا به نظر تو اصلا این سنت قصه که اینقدر پررنگ در جنوب ایران، مثلا خب بعضی شهرها هست دیگه، ما واقعا داستان نویس بزرگ نیم نداریم، ولی به اون حالتی که در جنوب ایران داریم شاید تعداد، تکثر و کیفیت نباشه، علتش خود چی ارزیابی میکنی؟ علت این که نیست نه علت که نه علت بودن، یعنی علت در واقع این تمایل بچه های جنوب به قصه گویی واقعا. خب ببین این از یک منظر درسته، هستن کسایی که واقعا تمایل دارن به قصه گویی، ریشه های متنوعی از مهدی میشه، در اصلا موسیقی زارم خودش قصه داره دیگه، توی اون دید، در این دریا، این خود این نویسنده های آمریکای لاتین معمولا تحت تاثیر این فضای حالا سورئال یا جادویی قرار گرفتن و واقعا هم اینجوریه. یعنی من خونه مادر بزرگم یه درخت کنار داشت، کنار بمبئی هم بود، بزرگ بود، بعد شبا خونش بزرگ بود، خیلی بزرگ بود، شبا نمیذاشتن ما بریم زیرش چون واقعا احتمال اینکه جن ما رو ببره بود، یعنی بود از دید اونها بود. و این خودش آغاز انفجار مغز هستی، یعنی تو توی یه فضای قرار میگیری که این چیزا هست. بعد شدیدم بوده، یعنی اینکه قدیمی های فامیل میمادن میشستن تعریف میکردن که آره ما دیدیم و این چیزا، به هر حال که اینا تأثیر میذاره روی قصه گویی. من در خیلی بچه اهل موسیقی هستن، تحت تأثیر ابراهیم منصفی و یک شاخه دیگه هست از بچه هایی که نزدیک به منصفی بودن در ادبیات به نام حسن کرمی که اون هم خیلی نقش داشته، واقعا کمتر ازش اسم برده میشه ولی خب یادش ماندگاره. و جالبه که حسن کرمی عریضه نویس بود، در تنهایی خودش میشست اون کوچه بنبست و تا آخر عمرش به جمهوری اسلامی نگفت، تا خودکشی کرد، درست مثل ابراهیم منصفی که هیچ وقت نمیگن خودکشی کرد. حالا اینا مسائلی است که الان زیاد نمیشه راجبش صحبت کرد، ولی این قضیه یه قصه ریشه داره دیگه، واقعا همون قصه هایی که در واقع فولک های بومی بنده رو نگاه میکنی، مثلا بیبری، کسی که بچه میدزده، یا هزاران شکل بابای دریا، نمیدونم مامان دریا، موم دریا، حالا مامان نگیم، اینها همه اونجا ریشه داره. ولی من یه چیزی میخوام بگم مهدی که من سالهاست که این رو به بچه هایی که لطف دارم و کارشون رو میفرستم و من میخونم، ببینید این در پس بومی نویسی باید یک لایه‌ای وجود داشته باشه. اولا اینکه ما برای اولین سوال اینه، ما برای چی قصه می‌نویسید؟ این باید برای نویسنده حل بشه، وگرنه این که شما
آره، بومی نویسی مهدی جان فقط این نیست که ما بگیم دریا گر نمیدونم شرجی از روش بلند میشد و نمیدونم من لب دریا نشسته بودم انبه میخوردم و درختار رو نشون بدیم و اتمسفر رو نشون، نه این بومی نویسی نیست از دید من. بومی نویسی اون چیزیه که یک چیز اضافه بر این جغرافیا به تو بده. من سالها به این بچه ها گفتم که شما وقتی مثال مارکز رو میزنی در بومی نویسی، اولین کس رو همیشه مارکز مثال زدن دیگه. مارکز غیر از این که اصلا اساس کار مارکز اعتراضات شرکت یونایتد فروته، شرکت بوز، کشته هایی که اون جریان اعتراضات شرکت موز داد. ولی به ما چی گفتن؟ به ما گفتن نگاه کن رمدیوس خوشگله چجوری میره تو هوا، نگاه کن چه سوال قشنگی رو آورده. خب این در خدمت چی هست؟ این مد، این قصه در خدمت اون رنجیه که اون مردم بردن دیگه، صرفا نه این مد. من یکی از دوستان یه قصه نوشته بود خیلی هم شیوا و خیلی خوب و اینا، ولی پوک بود. بهش گفتم، گفتم این باید به این یه لایه‌ای بدی تا من بفهمم تو داری درباره چی صحبت میکنی، نویسنده کجا واسطه. ببین یه زمانی بود مهدی، حتما یادت هست، ریمون کارور موت شد تو ایران اواخر دهه 70. ریمون کارور، خب خود منم تحت این تاثیر شروع کردم نوشتن مثل کارور مثلا، اما جامعه ما جامعه کارور نبود. اون استرس ها، وحشت ها، اون قضایایی رو که ما داشتیم از سر میگذروندیم به اون فونتی که کارور کار میکرد نمیخورد اصلا. یعنی اینکه تو بیای صرفا بگی که آره علی از اینجا رفت اونجا، مثلا قاسم رو دید، قاسم رفت قهوه خورد باش، نشستن حرف زدن، غروب شد، یکیشون گریه کرد، تموم. این جواب نمیده، چون که شما در جامعه مثل جامعه بسته و دوره‌ای که دوره شرارت هست یک وظیفه ای داری. من همیشه گفتم این وظیفه واقعا وجود داره برای نویسنده‌ای که داره خلق میکنه، میخواد از اون اتفاقات بگه و ثبت کنه. پس اینجا باز شاخه به شاخه حرف زدم، ولی فقط مخواستم میگم بومی نویسی باید از مردم حرف بزنه. جمالزاده اولین کسی بود که مشکل رو فهمید و گفتش که آقا توی فارسی شکر است دیگه، اصلا داستان نوشته در این باره، 100 سال پیش اومده فارسی شکر است رو نوشته که بگه آقا وقتی که اون شخص، اون آدم عامی وارد اون زندان میشه، نه حرف معمم رو میفهمه که داره عربی حرف میزنه، نه حرف اون روشنفکر رو که داره فرانسه حرف میزنه، فقط حرف اون کسیه که ساده حرف میزنه. ساده قصتون بگید، ساده بنویسید. این اتفاق بگو. میخواستم حالا چون میخوام وقتمون میگم محدود، دلم میخواد خیلی سوالا رو ازت بپرسم. بگم خب الان خیلی بحث خوبی پیش گرفت درباره هنری که حالا به مسائل اجتماعی، به جامعهش متعهده و فقط حالا هنر برای هنر نیست، بلکه بازگو کننده رنج های مردم خودشه. آیا به نظر خودت توی حالا این سالها که بالاخره ما هر چند سال یک بار یه قیامی، یه تظاهراتی، یه اتفاقات اجتماعی خیلی پررنگی داشتیم، حالا قبلا هم بوده ها، نه اینکه نبوده، ولی از سال 88 به بعد یه خب اصلا تقریبا خیلی نزدیک شده این اتفاقات در ایران، آیا بچه های داستان نویس، قصه نویس ایران تونستن بازگو کننده رنج ها و اتفاقاتی که در جامعه میفته باشن، یا نه به نظر تو هنوز دارن تو فضای شخصی خودشون کار میکنن و از جامعهشون بیگانن؟ راستش الان ببین، قبلش پرانتز باز کنم، الان ما این حرفو میزنیم بعد میان میگن که نه خیلی دارن مینویسن یا نوشتن،
اجازه چاپ ندارم. پس ما داریم در مورد یک کلیتی صحبت میکنیم که اتفاق نیفتاده، یعنی هنوز منتشر نشده، دیده نشده. ببین این یک مسئله ایه که من همیشه باهاش مشکل داشتم. یعنی شما نگاه کنید، مثلا از اواسط دهه 70 که کتاب ساختار و تحویل متن میاد و در دوره‌ای که داشتن آدم میکشتن، ما رو عادت دادن به نگفتن، همه چیز رو زیر لایه ها ببرید، وسط سیبل نزنید، کنارش بزنید. آقا من میخوام وسطش بزنم، چرا باید کنارش بزنم؟ چرا نباید گفت؟ و مهمترین چیز مهدی جان این هست که احساسات و قهرمان رو توی داستان کشتن. یعنی من همین رمانی که نوشته بودم، یه نفر به من گفت احساساتش خیلی زیاده، احساساتی نوشتی. چرا باید احساسات تو داستان کشت؟ اصلا نمیفهمم. توی اون دوره که ساختار تحویل متن اومد و طرف میگه من شعری بر اساس فلان چیز پسا ساختارگرایی نوشتم، شعر خودت کامل در این جریان هستیم، یعنی میدونی این جریان رو دیگه، شعر متفاوت، شعر مثلثی، شکل مربعی. یکی از این شاعران یه بار به من گفت که خودش رو هم آوانگارد میدونست، گفت شعر که برای مردم نیست، مردم که نباید شعر رو بفهمن. یعنی ما به این درجه رسیده بودیم، الان رو نمیدونم، دارم درباره دهه 70 صحبت میکنم، بعد میریم جلوتر، به یک درجه رسیده بودیم که طرف میگه مثلا شعر رو برای مردم نمی‌نویسه. تمام عناصر داستان رو کشتن، مرگ سوژه، مرگ ابژه، مرگ زمان، مرگ مکان، مرگ مرگ مرگ. پس زندگی کجاست اینجا؟ تکلیف زندگی چی میشه؟ چرا ما با تئوری داستان نوشتیم؟ من سال 82 بود یا 83 در بندر عباس یه ماشینایی اومد به نام الگانس. الگانس اولین بار نیروی انتظامی وارد بندر عباس کرد و اینا چون میخواستن رونمایی کنن از اون ماشین، دخترها و پسرها رو میگرفتن مینداختن تو صندوق عقب به وحشیانه ترین شکل ممکن. من اومدم از این داستان نوشتم. یکی از دوستان به من گفتش که این داستان تو برای زمان است، برای زمان نیست، ماندگار نیست این داستانه. کاری به قصه نداشت، کار به این داشت که فرم کجاست، نثر کجاست، چیزی که سالها ما رو با این فریفتن. یعنی به قصه اصلا کاری نداشت، یعنی داشت، دوست نداشت همچین چیزی، چون خودش نمی نوشت دوست نداشت منم بنویسم. گفت این مثل لیوان یه بار مصرف شربت آب لیمو. دقیقا یادم، من اون داستان رو مهدی پاره کردم. چقدر حیف، این داستان سند بود. الان بگی الگانس دختر پسر رو تو صندوق عقب مینداخت، طرف میگه منبع. من اون داستان برای منبع ننوشته بودم، دیده بودم، نوشته بودم یه دختر پسر هم تو صندوق عقب، اینا رو هم دیگه افتاده و تا وقتی برسن به کلانتری دارن با هم دیگه دیالوگ میکنن. داستان همین بود، چیز خیلی پیچیده و شاقی هم نبود، ممکنه داستان ضعیفی هم بوده باشه، ولی میخوام میگم از اون قضایه نوشتن واقعا تاوان داشت، هنوزم داره. هنوزم یعنی به محض اینکه ببینن از یک واقعی نوشتی، میگن تو که قصه نویس هستی کارت این نیست. کار من چیه؟ چطور واسه یوسا خوبه که توی همه کشورها سرک کشیده، داستانشون رو نوشته، مصیبت‌هاشون رو نوشته، بعد واسه ما بد میشه؟ خب یه نکته خوبی اشاره کردی هادی جان، که بعضی ها ممکنه الان ادعا بکنن بگن که آره مثلا داریم داستانهای بسیار قدرتمند نوشته شده، ما داستانهایی داریم که شرح دقیقا همین اتفاقاته، اما مجوز نمیگیره، اما ما اجازه چاپ نمیگیریم، اما یا حداقل خودمون نمیفرستیم، چون اگه بفرستیم ممکنه مشکلاتی برامون ایجاد بشه.
وضعیت سانسور در ایران، خودت میدونم که با سانسور دست به گریبان بودی، بالاخره کتابات دچار مشکلاتی بوده. وضعیت سانسور رو چجور میبینی و به نظرت نویسنده های ما واقعا میتونن از مرز سانسور، حالا با توجه به فضای مجازی که ایجاد شده، کتاب های الکترونیک بگذرن یا نه باید با همین سیستم بسازن؟ بالاخره اون کتاب کاغذی و اون رسالتی کتاب کاغذی داره یه چیز دیگه است. میتونی نظرت رو راجع به این چیزا بیان کنی برامون؟ ببین مهدی جان، آره میشه. من همیشه گفتم همیشه یک راه خروجی وجود داره، امکان نداره نشه، باید فداکاری کرد. مگه اون سکوت دریا رو وقتی نوشتن تو جنگ جهانی دوم چجوری نوشتن با مستعار؟ ببین مستعار نویسی مهدی فداکاری میخواد. ما داریم نویسنده، اسم نمیارم، ولی نویسنده هایی داشتیم که مستعار نوشتن در خارج از کشور ولی هیچی نیست. خیلی عجیبه برام، واقعا عجیبه برام. تو وقتی مستعارم می نویسی هیچی نمیگی. یعنی این یکی از مشکلات ماست که این واقعا مشکل فقط جمهوری اسلامی نیست، مشکل این است که خودسانسوری ریشه دهه 70 واقعا، یعنی جایی که از اونجا شروع کردن که فرم این چیه؟ چرا فرم نداره قصه؟ آقا شما نگاه کن که یه نفر چی داره میگه. من قصه هام مشخصه، روی نت هم هست، قصه های ضعیفی نیست تا جایی که گفتن بهم، حداقل میتونم بگم. به اینها ایراد میگیرن که چرا وقت تو سر این چیزا تلف میکنی، قصه بگو، داستان بگو. خب میگم قصه چیه؟ داستان چی هست اصلا؟ داستان از دید اینها همون چیزی هست که از دهه 70 شروع میشه. مشخصا هم من به شما بگم مهدی جان، ما عاشق این بودیم که هیچ یه قصه بنویسیم که همش بره زیر لایه ها. آقای بود در انجمن داستان حالا که میگفتش که یه قصه هست که آلن ردگریه داره، سه تا کودکن دارن لب دریا میرن. گفت هیچی نداره. گفتم واقعا هیچی نداره؟ گفت آره هیچی نداره. گفتم چقدر عالی هیچی نداره. بعد سالها بعد من این داستانو خوندم، دیدم واقعا هیچی نداره. و چرا این داستان باید مثلا برای من یک الگویی میشد از هیچی نداشتن؟ چرا نباید هیچی داشته باشه؟ ما برای کی اصلا قصه رو میگیم؟ تنها راهش خلاصه کنم این هست که شما داستانتون رو میتونید خارج از کشور با اسم مستعار چاپ کنید. فایده نداره. ببین من خودم هم با کد نوشتم، بعدن که تو ایتالیا داستانامو با کد باید بعد توضیح بدی که این کیه اون کیه. کد نویسی واقعا کار به نظر من کار بیهوده ای هست، اصلا هم برای زمان نیست. این مسئله که میگفتن کار برای زمان باید باشه نه زمانه، این واقعا مهمل هست. چون شما اگر از زمانه خودت ننویسی که موندگار نمیشه، اصلا به زمان نمیرسه. شما باید از زمانه خودت بنویسی، بعدش دیگه چه فایده ای داره؟ یه مشکلی که خب من چون با خیلی از همین نویسنده ها و شاعره گفتگو کردیم، یه مشکلی که خب خیلی هاشون میگن که ما میگوشیم چرا به سانسور تن میدید، چرا حتی تن نمیدید، خود سانسوری میکنید قبل از اینکه اونا شما رو سانسور بکنن. چرا از انعکاس دهنده در واقع جهان پیرامون خودتون، وطنتون، اتفاقاتی مردمتون دوچارش هستن نیستید؟ میگن خب خارج از کشور چاپ کردن در واقع به دست مردم نمیرسه، به دست مخاطب نمیرسه. وقتی با اسم مستعار کار میکنیم کتاب دیده نمیشه و ما در واقع اصلا فایده ای نداره نوشتنمون، در واقع انگار مثلا به قول معروف آب در هاون کوبیدنه. و اصلا ما مثلا میگن یه دونه امتحان کردیم با فلان نشر مثلا خارج از کشور، ولی اون کتاب مثلا شاید 15 نفر 20 نفر کتابو خریدن دیده نشده. و یه وضعیتی شاید میگم
به قول خودمون عرس، یعنی نه اون ور مثلا صداشون میرسه نه این ور، مثلا خیلیشون خب حاضرم نیستن انقدر سانسور تن بدن، ولی خب دیده نمیشه کاراشون. مهدی جان، همون جوری که گفتم، ببین اینها میفهمم واقعا دیده نمیشه که، اینو بهت بگم درست میگن. آره برای همین گفتم فداکاری. برای چی گفتم فداکاری؟ ولی اینم در نظر بگیر که آب را خودشو واقعا پیدا میکنه. کسایی هستن که قصه هایی نوشتن، داستان ها، رمان هایی نوشتن در خارج از کشور که اینها بعد از سالها مشخص میشه. همین زکریا هاشمی از 2018 به بعد که سال 2005 کارشو چاپ کرده، الان تازه مثلا فهمیدن که چی نوشته راجع به جنگ. یا خود خانم امیرشاهی، مهشید امیرشاهی که مادران و دختران رو نوشته که من فکر میکنم هیچ از صحبتشون کم نداره، شونه به شونه هم هستن. ولی اینو بهت بگم که از سال 95، دهی 90 میلادی تا حالا کی خونده این کار رو؟ هیچ کی. دیده نشده کار. یه بار به خودش گفتم که بشین صوتی کن، نمیدونم تا کجا ادامه داد، دیگه توان نیست. اینم قبول دارم، ولی باید یه کاری کرد. یعنی اینکه شما بشینی بگی که خب دیگه الان من با یه جوری بنویسم که نسیخ بسوزه نه کتاب، اینکه نمیشه. میفتید اون دام خودسانسوری که وجود داشته و بعد نتیجه میشه چراغ هایی که من خاموش میکنم و کسی هم چراغ های ما رو روشن نمیکنه. من یه خواهش میکنم که اصلا برای اینکه چون میدونم خیلی هم مخاطبای توانا، میگم بیشتر مخاطبایی که مسئله اجتماعی سیاسی رو دنبال میکنن و شاید هنوز کتابای تو رو نخونده باشن، میخوای یه مروری کنیم کتابات رو، مثلا در واقع رمان آخرت رو معرفی کنی خدمتشون که بتونن تهیه کنن بخونن و در واقع این گفتارت رو، این صحبتت رو در کنار اون قرار بدن و بتونن بیشتر استفاده کنن. آره، شبح اپراتور رو من 2 سال پیش تموم کردم و نشر مهری منتشر کرده. رمان هست، داستانهای مجزایی داره که به هم دیگه چفت میشن. در مشخصا هم درباره بندر هست، یعنی حالا یک فضای تخیلی به وجود آوردن ولی خود همون اتفاقاییه که نه عکس برداری از واقعیت نیست، تخیله. ولی میدونی دیگه 10% همیشه آدم از واقعیت میگیره بعد اونو پرورش میده. این در واقع کتابی هست، رمانی هست، آخرین رمانی که من نوشتم و امیدوارم قابل دسترس باشه در نشر مهری که میدونم هست. فکر کنم حتی داخل ایران هم قابل تهیه است، یعنی خارج از کشور که خب بله. داخل ایران هم داخل میتونن تهیه کنن دوستان. بله، من از یک تایمی دقیقا بعد از مجموعه الفبای گورکنها که سال 2018 در اومد، مجموعه داستان بود، اونم نشر مهری در آورد. از اون موقع به بعد نگاه من به دنیا عوض شد. یعنی من اونجا یک نکته ای رو فهمیدم که به قول پوارو میگفت چرا تا حالا کور بودم. گفتم چرا تا حالا کور بودم؟ وقتی که شروع کردم به شخم زدن گذشته محلم، فهمیدم که در کنار انسانی که قربانی شده، حیوانات هم قربانی شدن. حیوانات به وحشتناکترین شکل ممکنی سلاخی شدن در بندر عباس. در کنار اونا انسان هم بود. پس حالا انسان و حیوان در کنار هم آسیب میبینه. برای همین شبح اپراتور کاملا اولش میخواستم بنویسم در این کتاب حیوانی کشته نمیشود. هیچ حیوانی رو تو این کتاب نکشتم مهتی. گفتم بذار تو تخیلم اینا زنده باشن. میدونم سم میدادن به سگا، گلوشون رو میبریدن توی دریا ولشون میکردن، همون کاری که با معتادا میکردن با سگا میکردن. یعنی خود ماها هم کردیم. خود من هم، من با یک سنگی در جیب به مدرسه می رفتم، با سنگی در جیب به خانه برمی گشتم، چون ما
همش از تو کوچه میرفتیم. من 30 سال از تو کوچه رفتم و اومدم. چرا؟ سوالش رو یک روز یک دوستی جواب داد. وقتی گفتم امروز بیا از روی خیابون بریم، بندر عباسی میگن رو خیابون. گفتم امروز رو بیا از روی خیابون بریم. گفت بهمون میخندن. در این هزاران جواب هست. ما میترسیدیم واقعا. ترجیح میدادیم با سگ مواجه بشیم تا با اون چیزایی که حالا خودمون میدونیم چیه دیگه. و سنگ ها رو روانه سگ های بیگناه و گربه ها میکردیم. گربه دیگه چرا؟ و این من اینجا کفاره من این رمان بود مهدی. نوشتم دیگه، یعنی سعی کردم از شرم این قضیه در بیام و بگم چه اتفاقاتی افتاده. رمان با حرف گفتار گربه آغاز میشه، پیشگویی هست نه پیشگو. یعنی گربه شروع میکنه به سخن گفتن از اسفند 57 شروع میشه، میرسیم به دوره الا ماشاءالله ویرانی مطلق. این خلاصه، نمیتونم اصلا بگم چون اسپویل میشه. خلاصه شبه اپراتور. دوست دارم حتما حتما من توصیه میکنم. حالا فکر کنم الان مخاطبان خوب توانا اصلا با فضای کاریت هم آشنا شدن و احتمالا خیلی کنجکاو شدن که کتاب رو تهیه کنن بخرن. حالا برنامه آینده، مجموعه داستانی، رمانی در آینده حالا منتظرش باشیم؟ چیزی در حال نگارش هستی یا نه فعلا بین دوتا کتاب میخواییم دا صبر کنیم؟ شبه اپراتور در واقع تبدیل شد به یک سگانه و جلد دومش رو دارم می‌نویسم که حالا اون کسی که صاحب گربه بوده، البته ببخشید گربه ها صاحب ندارم، خودشون صاحبه، ولی حالا اون کسی که فراری شده، در واقع ماما کاراکتری که صاحب گربه است، فرار کرده از دست اون در واقع مامورا به خاطر کتابش که همون کتاب شبه اپراتور است و اومده خارج از کشور و حالاش 10 سال بعد گذشته، ما تو دهه 70 هستیم و این شروع کرده به روایت آنچه که گذشت. و بعد جلد سومش هم که میدونم چیه، یعنی یکم تاریخی میشه. یه سگانه است که بستم دیگه، آره، ولی خب باید تایم باشه واسه نوشتنش دیگه. آره، منتظریم با شوق، منتظریم که بالاخره دومین و قربونت مجموعه رو بخونیم. خب من حالا چون میگم فرصتمونم فکر کنم یه 10 دقیقه دیگه بیشتر نمونده و قبل از 1 ساعت یادمون باشه که لایو رو تموم کنیم که فایل سیو بشه که بتونن بچه توانا استفاده کنن، چون 1 ساعت تموم بشه دیگه فایل سیو نمیشه متاسفانه. من قبل از اون چون میخوام یه دونه اگر حوصله داشته باشی وقت بکنی یه داستانم برای ما بخونی از داستانهای کوتاهت، خب، یا بخشی از رمانت رو برای ما بخونی که بچه ها با فضای کاریت آشنا بشن. اما قبلش یه دوگانه ای هست که خیلی هنرمندای ما بحث میکنن، اتفاقا کسی که دعوت کردیم نظرهای متفاوتی هم داشتیم در این باره. یه عده میگن هنرمند باید فقط و فقط در هنرش اعتراض کنه و بازگو کننده مشکلات جامعه باشه و نباید در واقع توی مسائل سیاسی به صورت صراحتاً، نه خارج از هنر، دخالت کنه، بیانیه امضا کنه، پست بذاره، نظر بده، یه تظاهرات شرکت کنه. هنرمند این مسئله در هنرش دور میکنه. اما بخشی دیگه از هنرمندان ما خب نه، نظر مخالفی دارن و میگن نه، هنرمند بعد از جایگاهش استفاده کنه، یه رسانه است، یک قابلیت داره و اصلا یه آدمه، یه آدم مثل تمام آدم‌ها و باید فعالیت اجتماعی سیاسی هم در کنار هنرش داشته باشه. خودت تو طرفدار کدوم نظری یا نه نظر سومی رو این وسط داری؟ یه زمانی مهدی همیشه یه عبارتی وجود داره بهت میگن که مگه میخوای دنیا رو تغییر بدی؟ مگه میتونی این کارو کنی؟ یادت اینو خیلی گفتن دیگه. آره آقا من میخوام دنیا رو تغییر بدم. مگر ویکتور هوگو اون کاری رو که نوشت، آخرین روز یک محکوم به اعدام، مگه باعث تغییر قانون نشد؟ آخه این چه ایده ایه که تا میای یه چیزی رو مینویسی میگن این کار یه بار مصرفه، نمیدونم
ایراداتی میگیرن که تو در نهایت که باید کار خودتو بکنی، یعنی به این حرفا گوش ندی. ولی مشخصا من همیشه گفتم، پارسالم توی جشنواره ترمه اولین چیزی که گفتم این بود، اولین چیزی که بود نه سلام این علیکی، گفتم شما وقتی این همه فیلم ما دیدیم از کلبه وحشت طرف فرار میکنه، از جنگلی رد میشه، از جاده رد میشه، میرسه به اولین انسان، چی میگه؟ سکوت میکنی؟ خب میگی که چی گذشته به تو کلبه وحشت؟ مگر اینکه ما بگیم اونجا کلبه وحشت نیست، اونجا خیلی هم خوبه. خب اگه به این نتیجه رسیدی که اونجا خوبه، تکلیف مشخصه. ادبیات آپارتمانی همینه، میدونی؟ یعنی این چیزها ریشه در خیلی مفصل متر، یعنی اصلا دوست ندارم حالا به تلخی بده، ولی من همیشه دوستانی هم داشتیم که واقعا پشت این داستانا هستن، یعنی دوست دارن که نوشته بشه اینا، ولی اساس قضیه اینه ما چرا نباید از وقایعی که بر ما گذشته حرفی بزنیم، قصه‌ای بنویسیم. نویسنده دکتر نیست که به درد عادت کنه، ما باید از دردها بنویسیم. همیشه به ما میگفتن انجمن شاعران مرده، انجمن شاعران مرده، یه VHSی بود تو هر انجمنی میرفتن اینو توی VHS میذاشتن نشون ما میدادن. اصل قضیه‌ای که این معلم میخواد بگه فقط یک عبارته، نمیدونم یادت هست یا نه، میگه صدای خودتون رو پیدا کنید بچه ها. این مهمه، صدای خودتون رو پیدا کنید، بدونید از چی میخواید بگید. تا ما صدای خودمون رو پیدا نکنیم، قضیه به همین منوال پیش میره. حالا تا فرصت داریم، زمان داریم، آیا حوصله داری یا الان دم دستت هست که برای ما یه داستان بخونی یا نه؟ آره همین الان از توی کتابخونه برداشتم کتابو. چقدر میگی؟ آره ببخشید من تصویر ندارم، تصویر مشکیه، نمیفهمم اونجا داره چه اتفاقی میفته، فقط یه صداهایی میشنوم. خب واسه همینه که بعد موقع سوالی میکنم سر همین جریانه. وای آره ببخشید، منظورم الان با کاربرانه، چون در نبود کسی که مدیریت کنه اینجا من دارم برای خودم میچرخم و خلاصه تصویرم داره. نه شما که بابا خودتون میزبانید و واسه افتخاری که این گفتگو شکل گرفته. من پس سکوت میکنم و فعلا استفاده میکنیم از داستانه. شبح پنجم رو میخونم، از اشباح کتاب هست. اسم ایتالا، جناب شهردار مردمی، دام اقبال العالی، سلام علیکم. از آنجا که خواسته بودید به زمینه پرونده خانوم قز مشهور به شوکوشک، شرح ماوقعی از بیمار را به صورتی مختصر و به دور از اصطلاحات رایج طب روانکاوانه به اطلاع اعضای کمیته محترم برسانم، و همچنین در جواب به این که پرسیده بودید در او چه دیدید، نیک دیدم مشروع وقایع را از ابتدای آشنایی با پرونده تا اطلاع از خبر فوت بیمار را به شکل منصور به استحضار حضرت عالیه برسانم، تا در نهایت بنا به صلاح دید شما نسخه موجز از این ماوقعه شوم از دل آن منتشر و در دسترس اعضای محترم قرار بگیرد. خبر مرگ شوکوشک را حنانه منشی مطب در ساعت 12:20 روز 4 خرداد ماه 1370 به اطلاع رساند. گفت جسدش رو توی خور پیدا کردن، همون زنی که گربهش میخندید، و اضافه کرد مسله شده. من داشتم بیرون میرفتم که خبر را شنیدم. میان خنکی کولر و گرمایی که از بیرون زبانه میکشید مانده بودم و به گواه منشی، همانطور یک پا در بهشت یک پا در جهنم، اندوهی سخت بر من مستولی شد. گویا بی که بدانم مدتی بی هوا
سویچ ماشین را کف دست میکوبیدم. تنها بعد دقایقی قادر شدم به خودم بیایم و بپرسم که کی مطلع کرد. وقتی خانم حنانه لبهاش را قلوه کرد، چادرش را باد داد و گفت کلاغا و خندید، آن وقت از منگی به در آمدم و از دلبری خرکی خانم حنانه چشم پوشیدم و تنها شنیدم که پشت سر اضافه کرد توی گونی بوده، لای نیای توی خور، از دمپایی شناسایش کردن. مرسی جان، کافیه به نظر. مرسی ازت. کافی که نیست، من که مشتاق بودم بیشتر بشنم، اما برای اینکه که اصلا وسط داستان ده، یعنی جایی که داری داستان میگنی اون در واقع یه موقع برنامه ما قطع بشه و کلامت منقطع بمونه، حالا ترجیح میدم که در فرصت دیگه کاملترش رو بشنویم. و تو فکر نیستی کتاب رو صوتی بکنی؟ چرا؟ اما یک وقتی میخواد که میدونی دیگه، صوتی کردن کتاب خودش ترجیح میدم که به کارهای دیگه فرستم. تو خیلی دوست دارم، چون میدونم مخصوصا کتابایی که در خارج منتشر میشه و دسترسی بهش سخته، خیلی دوست دارم که راحت تر دست مردم برسه، ولی خب هنوز نشده، ولی تو فکرش هست. امیدوارم زمان دست بده. این ستا، این تریلوژی که تموم کردی، بعدش دیگه در فراغ بال بشینی، حالا اینا رو صوتی کنی. حالا میدونم برای خودت شاید خیلی زمان بر باشه و از اون کاری که دوست داری دور بمونی، اما به خاطر اونایی که داخل ایرانن و میدونم که الان، حالا علاوه بر اینکه حالا اصلا دسترسی ندارم ایناشون به کتابای خارج از کشور، خب مردمم خیلی علاوه زمانی و فشار و اینا خیلی تحت فشارن و شاید کتاب صوتی کمک کنه تون ساعتهایی که داخل مترو هن، داخل ماشین هن، بتونن از کتاب استفاده کنن و بله قطع نشه مطالعهشون. بله بله حاجی بله جان، من قبل از اینکه صحبتمون تموم بشه، دوست دارم اگر یه 2-3 دقیقه ای اگر هر صحبتی داری، حرفی داری، ناگفته ای مونده درباره مسئله اصلا خاصی، میخوای اصلا نظر بدی، صحبت کنی، دیگه این میکروفون باز دست تو و من سراپا گوشم که قبل از اینکه باهات خداحافظی کنم بشنویم. قبلش من بگم چه، این من مهدی، من تجربه لایو این شکل رو نداشتم و خواستم بپرسم چجوری سیو باید بکنم. از ببینید خود الان ضبط رو که کنار اسمت بزنی که برای اینکه لایو بسته بشه، بس 3 تا گزینه میاد. یه دونه در واقع گزینه بستن دیسکارده که اونا رو نزن، یه دونه گزینه سیو کردنه که اونو باید بزنی، که یعنی در واقع گزینه ای که تو لایو رو به اشتراک بگذاری، لایو رو به قول معروف به صورت روی صفحه قرار بدی، به صورت پست. خب اونو بزنی سیو میشه، من میتونم پستو بفرستم، دست در نکنم. بسیار قربونت برم. ببخشید من یکم با تکنولوژی خیلی عالیه. نه فقط اون گزینه دیسکارد رو یه موقع نزنی که بیچاره میشیم. خب نه همون سیو میذارم. آره ببین نبود، همین اصلا شی رو بزنی که به اشتراک گذاشته بشه و به صورت پست بگذاریش، من پست رو میفرستم برای بچه توانا که اونا سیوش کنن و زحمتشو بکشن، چون خیلی وقتا گزینه سیو نمیاد، همون فقط میشه شیرش کرد توی در واقع اینستاگرام. بسیار ممنونم عزیزم. حرف خواست که راستش خیلی ممنونم واقعا که هستی و با بچه ها صحبت میکنی، چون مهم هست که بشنویم از هم دیگه. و اینکه واقعا من در فضای سرد اینو فهمیدم که من گل زیبا زیاد دیدم، گلهایی که در مناطق حاره در میان زیبان، ولی زیباترین گلها اونایی هستن که در مناطق سردسیر پس از یک دوره وحشتناک سرما و تاریکی در ماه آوریل، تازه نه مارس، یهو از زیر این آسفالتی سیمانی راه خودش رو میکشه و تو میبینی که این چقدر زیباست. این گل، این گل من واقعا قبطه میخورم. زیباترین گلها اونایی هستن که پس از یک دوره تاریکی و سرمای وحشتناک از زیر خاک خودشون رو میکشن بیرون تا همون چند روز آفتاب ببینن. کارهای ما باید همینجوری باشه.
به قول رضا قاسمی که میگفت با چمدون پر برگرد هادی. و این در واقع همون کارهایی که ما انجام میدیم، آثاری هست که ماندگار میشه. فرقی نداره خط مرزکشی واقعا نکنیم، درون کشور بیرون کشور فرقی نداره. درون کشورم بنویسید بذارید تو هارت، من 7 سال کارامو نوشتم، نزدیک 300 خورده داستان کوتاه داشتم. من تا 2018 داستان چاپ نکردم دیگه، همش تو هارد بوده. بعد شد الفبای گورکن ها که بعد میگن او چه تخیلی. خب این محصول اون یهو فورانیه که تو پس از این همه سال یهو تازه فهمیدی کجا وایسادی، میخوای درباره چی حرف بزنی و چقدر مسئله ما داریم، چقدر مسئله هست. الان تا حرف بزنیم یه شعاری، نه نه، همون شکلی که خودت دوست داری، همون یوسا و مارکز و اینا، و همون شکل سعی کنید بنویسید. مگه نویسندگان ایتالیایی در دوره فاشیسم چیکار کردن؟ اونا هم نوشتن دیگه. یا خود آلمانیایی که از هیتلر فرار کردن قبل از حمله هیتلر به اروپا 1933-34 در پاریس نوشتن. اونا به چه امیدی نوشتن؟ چرا همش دنبال یه چیزی هستیم که نمایش بدیم خودمون؟ بنویسید، واقعا فداکاری میخواد، بذارید یه جایی، این بالاخره منتشر میشه، مهم نیست واقعا. یک روزی منتشر میشه و حرف هاتون رو زدید شما، این همین کافیه. آره حالا جان، من فعلا به صحبت شما که کاملا موافقم، یه نکته اضافه کنم. علاوه بر روی هاردتون، برای چند تا دوستانتون هم یه جای مطمئنی هم بفرستید، چون من دقیقا این کار کردم که روی هم تو خونه مثلا کاغذی نگرم داشتم، هم رو هارد، بعد ریختن تو خونه من، منو گرفتن بردن، تمام وسایلام و هاردام و کاغذام هم بردن و هیچ وقت پس ندادن، و الان من بخش زیادی از داستانا و شعرام کلا از بین رفت دیگه، یه عمری از من. متاسفم واقعا، واقعا متاسفم واقعا. بله بنویسید، همین از روش چند تا نسخه داشته باشید. امیدوارم، امیدوارم واقعا یه کشوری باشه که انقدر آزاد باشه که موقعی که مینویسیم، یعنی یه روزی واقعا این خودسانسوری وجود نداشته باشه. اصلا یه ترسی که از آینده، که اصلا آقا من در آینده نمیدونم اینا چاپ خواهند شد نخواهند شد، رها از همه اینا، بتونیم به قول تو عریضه نویس قصه هایی باشیم، رنج هایی باشیم که در کنار ما یافت میشن. امیدوارم روز خیلی زود برسه. از یه تایمی به بعد مهدی جان، من مثل اون وویجر بود، اون کاشفی که فرستادن تو فضا و از منظومه شمسی هم دیگه خارج شده دیگه رفته، از یه تایمی به بعد من همون حس خارج شدن از منظومه شمسی داشتم، چون نه در ایران دیگه جایی داشتم نه در خارج از کشور. من 10 سال تنها بودم و تو این 10 سال نوشتم واقعا، به هر سختی که بود، هر کار سختی که کردم نوشتن رو فراموش نکردم. نوشتن رو فراموش نکنید، بهانه نیارید، اذیت نکنید ما رو. بنویسید دیگه، بنویسید، یه اتفاق میفته. مرسی از تو، مرسی از تمام زحمتات برای ادبیات، برای هنر و برای آزادی، برای آزادی که برای آگاهی، و به امید روزی که توی ایران با هم دیگه گفتگو کنیم، توی ایران آزاد. حتما حتما، آره آره حتما، به امید اون روز، با امید اون روز. با هم رسانی، کامنت و لایکاتون به گسترش آگاهی کمک کنید. دکمه سابسکرایب یادتون نره.